I'm not in the fire brigade. Yeah. Therefore I can this as well. یواش این فقط سیمون واضح باش. از این سیم خیلی میترسه. سپاس خودش هم موتور داره. نه چی میگم؟ نه آب خرید شده اگه اون آخری باشه Hauptschalter und Programmwahlschaltereinstellung 1. Das glaube immer so nah sein, dieses Gefühl. Ja, das ist Seitdem du jetzt only deactivated. Schalter Rohrwasserpumpe manuell ein, am Schaltschrank betätigen. Rohrwasserpumpe läuft an. Betriebsleuchte, Rohrwasserpumpe ein, am Schaltschrank leuchtet. Rückspülfunktion der Mediafilter manuell einleiten. Dazu an den Innenteil des Mediafilters 1 manuell Regen drücken. Das dauert dann 30 Minuten. Ja, ich glaube, so weit machen wir es mal. من میدم بخره پرداخت واسه کار I will describe everything which is necessary. If you have any questions, just ask immediately.
قواعد ایشون به صورت عموم توضیح میدن. هر جایی که احساس کردیم نکته مبهمه لطفاً هیچ مشکلی نیست سریعا سوال بکنید. Sometimes I might not answer the questions right now because it doesn't fit into the program, but I will answer them afterwards. بعضی سوالات ممکنه به بنابر دلایلی که تو برنامه نباشه همون موقع جواب ندن، ولی حتما جواب اون سوال رو در انتهای کورس آموزشی انتهای اون سال حتما. They are called WTC 1000, WTC 2000 and WTC 5000. WTC stands for water leak, and number always indicates the amount of liters per hour drinking water which can be produced with these systems. واژه WTC نشانگر همون کلمه water clean مخفف. That's surface water, that's very dirty water. شما میتونید از هر منبع آبی که موجود باشه تفاوتی نمیکنه، دریا باشه، چاه باشه، رودخونه باشه، هر چیزی که باشه هیچ تفاوتی نمیکنه، میتونید آب قابل شرب کنید. They are not designed to purify heavily chemically polluted water. برای آب‌های مثل آب فاضلاب که اصولاً قابل شرب خب نیستن استفاده نمیشه در جایی که خیلی آلودگی شیمیایی داشته باشه. Each system is self-containing, which means everything which you need for the water purification is inside these containers. تمام تجهیزاتی که احتیاج برای انجام فرآیند تصفیه توی این کانتینر جاسازی شده به طوری که کاملا همه چی آماده راه اندازی. شما احتیاج به نصب چیز دیگه داشته ندارید. It means we have a generator to produce the electricity. حتی برای اینکه شما خب هدف اصلی از خرید همچین سیستمی تاکتیکی بودن موبایل بودنشه. کاملا سیار باشه هر جایی که استفاده بشه. ژنراتور تعبیر سیستم تا شما هر جایی احتیاج به We carry some chemicals with us which we need for the process. یه مقدار مواد شیمیایی هم هستن. سیستم RO کیمیا از مواد شیمیایی کار میکنه، ولی برای شستشو و نگهداری فیلترها یه سری مواد شیمیایی هم موجوده. We carry all the hoses. We have loads of hoses here. تعداد زیادی شلنگ شما می‌بینید اینجا. خب هر کدوم برای تغذیه و تخلیه آب استفاده میشه، بعد شهر داده میشه. These are only a few. The machines can stand up to 500 meters away from the water source. این متراژ کابلی که می‌بینید خب سمبولیکه، ولی خب شما میتونید اگر احتیاج باشه که حتی تا نیم کیلومتر دورتر از محل منبع آب باشه میتونید دستگاه نیم کیلومتر 500 متر دورتر. آبم هست، شما همیشه اینطوری نیستش که آبی که تصفیه می‌کنید همون لحظه استفاده بکنید. اغلب مواقع اینطور ایجاب می‌کنه که شما ذخیره بکنید آبو که مخزن برای استفاده بعدی. مخازن جمع شدنی هم توی سیستم تعریف شده. I just want to explain you now the way the water goes through the system very quickly. You don't have to understand everything, just to give you an idea what it looks like and the basic idea of the water purification process. توضیحاتی که الان ایشون گفتم و در ادامه توی این جلسه الان انشالله خدمتتون عرض میکنم هیچ لزومی نداره که همش رو یاد بگیرید، یعنی فقط برای اینه که شما یک ایده ای از سیستم بگیرید، تصوری داشته باشید. اگر الان چیز مشکلی هم بود تو فهم قضایا تو حفظ کردن ممکنه، هیچ مشکلی نیست. ما توی کلاس تئوری کاملا شرح میدیم، منوال ها تمام اطلاعات به شما داده میشه. الان فقط در حال حاضر نحوه ورود آب به سیستم خیلی سریع برای شما شرح. This here is our water source. That's for example the ocean. منبع آب خام ماست. میتونه هر چیزی باشه، رودخونه، اقیانوس، دریا، چاه، هر چیزی میتونه باشه. This one is our submersible pump. This is pumping the raw water. We call this the raw water because it's untreated to the container. برای تغذیه آب خام، یعنی آب تصفیه نشده رو ما از این به بعد آب خام تلفظ می‌کنیم. این واژه سمبولیک و واژه کلیدی سیستم هست.
برای این استفاده از برای یه تغذیه آب درون سیستم یک پمپی استفاده میشه که شناور هست. حالا الان به خاطر اینکه عمق کافی نیست ما اینو کاملا قوطه‌ور کردیم، ولی خب این شناور میمونه با استفاده از تیوبی که داره روی آب شناور میمونه. It's an electrical pump. It's started and stopped from the container. You don't have to go there and push any buttons. It started automatically through this wire. پمپ نحوه هدایتش از طریق یک الکتروموتور هستش که شما کاملا کنترل از راه دور از داخل خود کانتینر با فشار دکمه خاموش و روشن میشه. نیاز نیست داخل روی خود سیستم دکمه یا در صورت ممکنه که شما بیشتر از 100 متر دورتر از این Pumped through one of the red hoses to the raw water inlet. آب خام از طریق یک شلنگ، خب اینجا شلنگ قرمز رنگ هست برای آب ورودی به سیستم آب خام، از ورودی آب خام raw water inlet وارد سیستم میشه. This is quite the same at all three systems. این جعبه تقسیم آب distribution box در کل سه تا سیستم مشابه همه. Here we have the electrical connection for the pump. اتصال الکتریکی پمپ از طریق این کابل آبی رنگ و از طریق این سوکت تامین میشه. Here we have the outlet for the drinking water. خروجی آب آشامیدنی دارین با شلنگ آبی. And here we have the outlet for the so-called concentrate. That's the dirty water. I should explain some concentration for these people. ببینید سیستم های اسموز معکوس. No, don't go to osmosis. Just say we have drinking water, dirty water. I want water. to know some idea about concentration, maybe. Maybe, but we're going to talk about this later anyway. آبی که وارد سیستم میشه مثلا 1000 لیتر در ساعت، در خروجیش 1000 لیتر در ساعت آب آشامیدنی نداره چون سیستم فیلتراسیونش دینامیکی هستش. 2/3 آب به صورت دورریز کانسنتره، یعنی دقیقاً همون لفظی که تو فارسی هم کنسانتره استفاده میکنیم، تقلیص شده، غلیظ شده، خارج میشه، دورریز میشه و فقط 1/3 به عنوان آب آشامیدنی استفاده میشه. Raw water goes back into the water source. The concentrate goes back into the water source. آبی که از طریق خروج کنسانتره، این از این به بعد اینو کنسانتره ما تلفظ میکنیم. آبی که از طریق خروج کنسانتره خارج میشه به منبع مخزن آب خامتون برمیگرده. یعنی حتی امکان باید جوری باشه که دوباره وارد سیستم نشه، یه جای دورتر از جایی که پمپ آب خام هست. And the drinking water, of course, after a while, where you have to flush it to make sure it's clean, it's going to be stored in a tank or can be put into a water tanker or whatever you want to do with it. آبی که از طریق خروجی آب آشامیدنی هم تخلیه میشه شما میتونید هر جایی ذخیره‌اش بکنید. مخازن پلی اتیلنی اگه خودتون دارید، مخازن خود سیستم، هر جایی که خواستین میتونید منتقلش بکنید. It's far too little space inside for all of us. The raw water is going into the system through this hose and first is filtered in these two media filters. آب خام از طریق یکی از اون شلنگ‌ها، حالا شلنگ سوم از سمت از آخر هست، وارد سیستم میشه. قبل از اینکه وارد خود سیستم بشه یه سری فیلتر مدیا هست، یعنی فیلتر واسطه که میتونه فیلترهای مختلف باشه که توضیح داده میشه. اول از وارد این فیلترها میشه. In these filters we have sand and active carbon, and these media filters remove the bigger particles in the water. این فیلترهای مدیا اصولاً کارشون جدا کردن املاح جامد معلق در آب هستن، مثل شن و ماسه اگه وقتی باشه. جنسشون هم شن و ماسه است با مشمندی‌های مختلف و کربن فعال، اکتیو کربن، که برای زدایش کلور و املاح ارگانیک استفاده میشه. And this is only the pre-filtration. این اصلا خود سیستم فیلتراسیون سیستم نیست، این فقط به عنوان پری فیلتریشن، پیش تصفیه استفاده میشه تا آبی که وارد سیستم میشه یا آبی باشه که از لحاظ کیفیت ورودی حد مطلوبی داشته باشه. Okay. Water is then going through these pipes into these systems. آبی که از طریق این فیلترها تصفیه شد، فیلتر شد و خارج میشه از طریق اون پایپینگ وارد سیستم پایین میشه. These are two water clean 500 RO. The same one is standing over there on these boxes. One of these. They already have purchased individual one. They know us. They know the system.
این سیستم متشکل از دو تا سیستم WTC 500 RO، همونی که دو تاشون نیروی سپاه 2 سال پیش خریداری کرده. دو تاشون به صورت سریال پشت سر هم. اوکی. Quick question. They already know something about water purification? آقایون شما یه بک‌گراند، یک پیش زمینه سیستم تصفیه دارید یا نه؟ Okay. No. Just here we have a high pressure pump in each system. 1, 2. It supplies a pressure of theoretically 180 bar, but here we do not exceed 70 bar. سیستم برای انجام عمل تصفیه احتیاج به فشار داره پشت ممبران‌ها که از طریق این دو تا پمپ تغذیه میشه. این دو تا پمپ توان اینو دارن که تا 80 بار فشار تولید بکنن، ولی عملاً برای عمل تصفیه ماکسیمم ما 69 تا 70 بار، یعنی 1000 psi. بله ما فشار احتیاج داریم. This high pressure is necessary to push the salty water, if you treat salty water, through these membranes. These here are actually the heart of our system. They are doing the actual water purification process. این دو تا که 4 تا فیلترهای اصلی که می‌بینید ممبرین نام دارن. برای اینکه شما بتونید آبو از طریق منافذ فوق‌العاده ریز این ممبران عبور بدین، احتیاج به فشار هست که این پمپ اون فشار ورودی به سیستم رو تامین می‌کنه. Such a membrane is like a filter, a very fine filter. Okay. The water is flowing over the membrane and part of the water is going through and filtered. ممبران فیلترهایی هست که به صورت مدور پیچیده شده و بسیار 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 ریزه. یعنی حالا قطر و ابعاد و ایناشو خدمتتون بعداً میگیم. به صورتی هستش که آب از آب حالا مثلا آب شور از الیاف ممبران عبور میکنه، آب تمیز خارج میشه و آب کنسانتره هم خارج میشه. اوکی. And this is why we have these two outlets, the concentrate with all the impurities in it. و این به همین دلیل هست که ما دو تا شلنگ خروجی داریم. یکی به عنوان آب آشامیدنی که آبی رنگ بود، یه به عنوان کانسنتره که آب کنسانتره حاوی تمام آلودگی‌هایی هست که در ابتدا وارد آب شده و یعنی از 3/3 که از اول وارد آب شده، آلودگی که از طریق آب خام وارد دستگاه شده، تمام آلودگی‌ها وارد اون 2/3 کانسنتره میشه و اون 1/3 آب آشامیدنی کاملا عاری از هر گونه آلودگی هست. And we have the drinking water which is going through the filter and is drinkable then. پس اون آبی که از طریق این فیلترها گذر میکنه به عنوان آب آشامیدنی استفاده میشه و میتونید کاملا سیف برای Chemicals which are helping the process, which are supporting the process. 3 تا مخزن اینجا هست که وظیفش اضافه کردن یه سری مواد شیمیایی به عملیات تصفیه برای تکمیلش و برای تسهیل اون عملیات. اوکی. But the process itself, the water purification process, is not a chemical treatment, it's purely physical. مواد شیمیایی عرض کردم خدمتتون قبل. عملیات تصفیه این سیستم به صورت کاملا فیزیکی انجام میشه. یعنی مطلقاً احتیاج به مواد شیمیایی نداره. کمیکال فری هست کلا. اون مواد شیمیایی برای یه سری یعنی هیچ ارتباطی به خود عملیات تصفیه نداره. برای یه سری اضافه کردن مثلا کلور به آب یا مثلا حتی جدا کردن کلور از آب برای این مسئله استفاده میشه. These few chemicals we need just increase the efficiency of our water purification. اینا برای افزایش کارایی سیستم استفاده میشه و هیچ تداخلی در خود فیلتراسیون سیستم عملیات تصفیه نداره. این سیستم ها اغلب چون تصور ما این هستش که فکر کنم درست هم باشه، این سیستم ها میخواد تو جنوب کشور استفاده بشه. شرایط آب و هوایی طوری هست که هم سیستم داخل هم خود اپراتوری که میخواد استفاده کنه داخل کانتینری که در معرض آفتاب حرارت ممکنه تا 50-60 درجه بره بالا. به همین دلیل یک ایر کاندیشن گذاشتن که شرایط جوی رو برای اپراتور و برای سیستم یه مقداری مناسب تر کنه. اوکی. And here we have the main control panel with almost all the buttons we need for operation. تمام فرمان‌هایی که به سیستم می‌خواید بدید شما برای عملیات تصفیه از طریق اون کنترل پنل انجام میشه، تابلو فرمان انجام میشه.
تمام مسائل چک کردن آلارم ها، اکتیو کردن ها، غیر فعال کردن های آیا گرفته شدن یا نه، همیشه به صورت مداوم نیازی نیست. شما میتونید به تناوب مثلا یک بار در روز یه وقتی که محل آب ورودیتون رو عوض کردید، میخواید بدونید که شرایط آب ورودی چی هستش، هر وقت شما خودتون تشخیص بدید که مناسبه براتون. حالا زمان‌هاش هم دقیق. The life is years, no matter how dirty the water is. The lifetime. It's just a matter of how fast it will be backflashed. And this can be 5 to 6 hours. In bad conditions. No. You can flush it down. Nicely, if you clean them regularly and preserve them, they can last you for many years. But if you don't treat them nicely, you can wreck them within a week. Okay. Go around. This is our power generator. Each equipment is equipped with a similar. The Water Clean 2000 has exactly the same, and the Water Clean 5000 has a slightly bigger one. سیستم جنراتور الکتریسیتی که دیزل جنراتور هست، سیستم 1000 و 2000 دقیقاً مشابهه. سیستم 5000 یه مقداری بزرگه. I don't want to go into the details very deeply now. اما تو جزئیات الان نمیخوایم بریم، فقط مسئله کلی رو و جزئیات داریم. استوری کاملا راجعش بحث. Just a few important data. It's a Deutz engine. From here to here, it's made from Deutz. موتور این ژنراتور موتور دیزلش ساخت دویتس آلمان هست که یه حجمی دقیقاً از این کوپلینگ تا انتهای رادیاتور همکنش در And it's a quite standard diesel engine with a and the whole generator has a capacity of 40 kVA. این موتور استانداردی هست که دویتس استاندارد کاملا برابر موتور استاندارد دویتس باشه، کاملا فرق نمی‌کنه. طراحیش جوری نیست که مختص این باشه. موتور معمولیه که بله استفاده میشه اونجا و توانش هم خودش 40 کیلووات آمپر. It's equipped with a diesel tank. مخزن گازوئیل Is to be filled through this, and it has 150 liters. 150 It has an electrical starter, but very important, here we have flaps and there we have a flap. These have to be open during the operation. حتما فلپ‌ها حتما باید. These double valve should be closed. This should be closed. That's to avoid dust and dirt penetrating the chamber, and it's noise protection. دو دلیل داره بسته بودنش. اول برای اینکه سطح سوزش کارش رو بکنه، صدا کمتری داشته باشه. دومی که گرد و خط خارج Someone had a special question concerning the channel. If you have an external power network, you can اگه از شبکه unplug خارج here. اینو اتصالش رو قطع می‌کنیم. Plug it in, and then you do not have to run the generator. اینو به برق شبکه‌تون وصل می‌کنید و دیگه نمی‌تونه روشن کنید. There's a small opening in the door where this cable can run through. یه دریچه‌ای داره رو در که اگر بخواید در بسته باشه و از برق شبکه استفاده کنید یعنی اگر در یک لحظه مثلا برق سراسری داریم استفاده می‌کنیم برق قطع شد، اون چیز استرالی نداره که خود به خود روشن بشه. Imagine that they are using the external power source. Yes. And it's cut it off. Is there any emergency automatic switch that switches this generator on? No, no. Because you see, there is a plug here. You cannot plug it in automatic. زمان داره، زمان می‌گذاره. دقیقاً چون Yeah, cartridge paper.
It can be cleaned once, twice, but if it's very dirty, it has to be replaced. Yeah. با کمپرسور میشه اینو تا چند بار تا چند بار میشه اینو تمیز. خیلی کسی شده قیمت اینا مثلا نه لازم است بازار که نیست چرا این چیز گیر نه این موتورش سایزش من نمیدونم ولی توی سایزشون 99% هست چون جز نیست جنراتور استاندارد دویچ هم خیلی دویچ هست نه 99% هست. That's the fuel filter, that's the oil filter. They are usually, when you buy them, not that silver. They are usually red. They just painted the whole block. فیلتر سوخت هست، فیلتر دیزل هست و فیلتر روغن. اینا الان رنگ شده، رنگ اورجینالش قرمزه، رنگ کشیدنشون مشخص میشه. اینا با یه جوری بالا باید برچسب چیزی هم حتی مشخص مشکل نداره. This is very important. Before you start it, all the time, have a quick look at the oil. قبل از هر بار روشن کردن ژنراتور خیلی ضروریه. شما اول سطح روغنش رو دقیقاً این چیزی برای ماشین است. درصد حیات و ممات ژنراتور بستگی به وجود روغن. Is there any sensor to detect the level? Yeah. When the oil pressure is too low, فشار روغن این ماشین فشار But روغن don't- کم بشه چرا روشن؟ do not wait until the light is on. هیچ وقت صبر نکنید که این روشن بشه. همیشه شکل It's bad for the generator. Switch off excess temperature, for example. برای دمای سیستم بره بالا خاموش سنسور هست که خاموش میکنه سنسوری که روشن میکنه مجدد Insulation fault or overload. اگر اوورلود باشه سیستم یا اگر اینسولیشن شبکه‌اش مناسب نباشه آلارم داره بالا نوری داره و سیستم خاموش میشه مثلا سیستم خاموش شما میبینید کدومی که آلارم روشنه و But these are details which are not important at the moment. اینا مسائل جزئی هستن که الان بهش لطفاً کاری نداشته باشید توی کلاس تمام اینا رو مسائل جزئی هستن فقط یه ایده کلی از ظاهر As it was then, this was a personal This is 24 hours operation من سیستم خوراک کننده رادیاتوری با روغن کارتر سوالی که هستی می‌کنید در واقع شرجه جوره خونت میتونه جواب بده This gentleman told that there was a Carter oil cooling system. Yeah. This system, this gentleman thinks that it's not possible to use in the extreme condition of south of Iran. It is. No, it doesn't say anything here about. No, but we can see it in the manual. It's very simple. Whenever our machines, Karcher machines, are switched off automatically or manually by the soldier, whatever happens, it is flushed clean automatically with fresh water. First of all the salt water, all We have additional hoses to expand the length, and we have the necessary cables. کاب‌هایی داریم که برای اضافه کردن مسافته. شما اگر بخواید دقیقا مثل این سیار برق نام هم کابل برق هم شلنگ که بخواید از 60 تا 100 The water clean 2000. سیستم WTC 2000 CHS. Does anybody know how much drinking water we can produce with this? از روی مدلش کسی میتونه به یکی چند متر مکعب آب در روز میتونه از این سیستم بگیره؟ 2000 چند متر مکعب در روز؟ 48 متر مکعب. Per? Yeah. 2000 Always. liters? Yeah, everyone knows. In what time? Per hour? Per hour 2000.
Okay. The principle here is the same as at the water clean 1000. قاعده کلی تصفیه مشابه سیستم 1000 دیتیل. We have these media filters. They're slightly bigger, but more or less the same. فیلترهای مدیا یه مقدار فقط ابعادشون بزرگتره ولی طرز کار تمام سیستم‌ها یکیه. We have these chemical tanks where we add some chemical to improve the efficiency. مواد شیمیایی که دقیقاً اون سه تا مخزنی که اونجا بود اینجا دقیقاً سه تا مخزن شکلش فرق می‌کنه ولی برایش دقیقاً همونه. کمپارش هم. We have this tank. This is called the CIP tank. مخزن CIP مخفف Cleaning in Place شستشو در محل. CIP را خیلی معروف. This is used as the same purpose as over there. Used for flushing the system with fresh water. دقیقاً کاری که تو مخزن چهارم اون گوشه دستگاه انجام میده. کاری که سیستم وقتی خاموش کرد خودش اتوماتیک با شستشو میده دستگاه. این مخزن CIP هم. And to clean the membranes we need special chemicals. They are also mixed in this container and then pumped through the system. برای شستشوی ممبران حالا این شستشوش هم که کی انجام بشه چه وقت شرایطش چیه اینا رو همه رو توضیح میدیم تو منوال اصلا اومده ولی هر وقتی که احتیاج به شستشوی ممبران بود و از طریق مواد شیمیایی خاص و از طریق همون مخزن CIP این شستشو انجام میشه. Just like at the water clean 1000. دقیقاً مشابه هست. CIP. This might become important. سریال پارالل. Parallel. سه تا پمپ فشار قوی موازی. بله. They have a slightly modified cylinder head. These are really especially designed for high salinity. سرسیلندر این سیستم بهینه‌سازی شده نسبت به اون سیستم دقیقاً برای چون این سیستم HS هست های سالینیتی مخصوص آب بالدگی فوق العاده بالا خیلی بالاتر از 45000 ppm 55 60000 ppm این سرچشمه فقط عوض شده تا شرایط کار تو اون آلودگی محیطی بهتر برقرار بشه. And we have the membrane. Here we only have one membrane, but it's bigger. اینجا ممبران دقیقاً پرینسیپال کارش همون هست که اونجا بود مثلا اونجا 2 تا بود 4 تا بود کوچیک اینجا یک ممبران خیلی بزرگ هست. Okay. All the high pressure pipes are made of duplex stainless steel. تمام پایپینگ های فشار قوی اونجایی که فشار قوی مورد نیازه دیگه اجتناب ناپذیر استفاده از PVC و PP نمیشه انجام داد به خاطر اینکه اونا فشار قوی نمیتونن تحمل کنن ولی برای افزایش طول عمرش تمام جاهایی که پایپینگ های استیل استفاده میشه از استیل های دوپلکسه خیلی های گریتر از 316 ال حتی. Okay. Low pressure is made of PVC. Or PP, Not PVC. Plastic. PP, PP. میشه از پلی پروپیلن PP استفاده کرد یا PVC جایی که لاپ بشه اشاره کم. Okay. Here, this, and we have a UV lamp, ultraviolet light. برای آلودگی‌های میکروبیولوژیکی یک لامپ ماورای بنفش هم اونجا هست. حتی اون سیستم هم داشت. حالا یادمون رفت بگیم بله. البته اون ابعادش بزرگتره. سیستم اولتراوایلت اشعه ماورای بنفش استفاده میشه برای گندزدایی ضد عفونی. Okay. This is just an additional safety step to make sure all the bacteria or viruses which might have gone through are killed. این یک بخش ایمنی هست. یعنی به دلیل قطر منافذ ممبران که از بزرگترین ویروس شناخته شده از کوچکترین ویروس شناخته شده 100 برابر حدوداً کوچکتر است. عملاً هیچ آلودگی میکروبیولوژیکی عبور نمیکنه از ممبران. ولی یه وقتی حالایش تو پایپینگی بالاخره یه جایی وارد شد ریجکت کرد تو آب از طریق اشعه ماورای بنفش. We have some hoses or some cogs to empty the system. برای تخلیه سیستم نیست فقط جعبه تقسیم آب. Do you know Mr. Hadazadeh? He is a specialist. Yes, he is definitely. Yes, he is quite acknowledged. You are a specialist. Thank you very much. So
give him all the details. We discussed a little bit. Discussion, yes. No, we have to start for the presentation. Yes. And then We have to prepare. come back here. Okay. We have the whole day, the whole night. لطف دارید. Oh, بچه‌ها یه اسم. The name of the filtration, that's the smallest or the finest way of filtration we can have. ریورس اورموسیس یه نوع فیلتره که این فیلتر برای خیلی فیلتر ظریفیه و خدمت شما عرض کنم که برای همین بهش به خاطر نوع فیلتره، اسم نوع فیلتره. This, for example, is also a filter, but it's not very fine. It's just big enough to filter out flies. این تور که شما می‌بینید در زمین شده این هم خودش این فیلتره که جلوگیری میکنه از آمدن مگس و پشه و غیره. Reverse osmosis is just very fine filtration. ایشون بازم تاکید کردن ریورس اسموسیس فیلتر بسیار ظریفیه. What we're doing, I hope you know already, we want to produce drinking water. Therefore we can use, for example, the seawater, which is mainly your task. Yes, ایشون می‌فرمایند که این دستگاهی که آبشینه‌کنایی که شما دیدین ما برای تولید آب قابل شرب استفاده می‌کنیم و به خصوص برای شما که در نیرو دریایی هستین این دستگاه خیلی به درد می‌خوره و قابل استفاده هست و میشه آب دریا رو گرفت و با اون نمک زیادی هم که داره تبدیل کرد به آب شرب. Drinking water is not only used for drinking, we also need it for cooking. Over there, you cannot cook with dirty water or salt water. میگه که آب شرب فقط برای خوردن نیست، برای آشپزی. اون آشپزخونه صحرایی که الان داره غذا درست میکنه هم از این آب استفاده میکنه. It's also used for cleaning. برای تمیز کردن، پاک کردن. Means your personal hygiene, cleaning yourself, shower or whatever. برای تمیز کردن خودمون و استفاده از دوش و غیره. برای شستن لباس ها و همچنین ظرف ها و چیزهای دیگه که آشپزخونه هست. For washing clothes or to wash the dishes, you also need clean water, not any polluted water. همطور که عرض کردم برای شستن لباس ها و ظروف آشپزخونه هم از این آب شرب استفاده میشه. So drinking water is not only used for drinking, therefore you need usually loads of drinking water. ایشون میگه که فرمایند که آب شرب که توسط این آبشویی‌کننده درست میشه به این معنی هست که ما میتونیم در تمام قسمت‌های کاری خودمون آشپزخونه، لباس، منزل و غیره استفاده کنیم. Absolutely minimum a person requires is about 8 liters. 8 liters of drinking water per day. برای هر نفر نظامی 8 لیتر آب شرب لازمه. Is it per day? Per day. در روز. This is what you use for drinking, what you need for cooking,
and for the very basic washing of your hands and the teeth and stuff like this. این 8 لیتر آبی که برای هر روز برای یه نفر نظامی مورد تاکید قرار داده شده برای خوردن و برای شستشو هم به کار میره. البته نه شستشو به اندازه‌ای که 100% ما بخوایم استفاده کنیم، ولی شستشو تقریبی، تمیز کردن تقریبی. But absolutely worst case military crisis, 8 liter is the minimum. But as soon as you have a camp somewhere where many soldiers or any other people are around, you need loads of water. This is the normal need used for drinking, cooking, washing clothes and hygiene. در صورتی که این ما 8 لیتر گفتیم برای یه نفر، ولی برای یه گروهان یا برای یه کمپی که ما میریم برای هر نفر این 8 لیتر تبدیل میشه به 200 لیتر در روز برای هر نظامی، برای هر نفر که برای شستشو، برای آشپزخونه، برای شستن لباس، برای شستن خودشون به کار میره. A hospital needs much more water. This is 500 liters per person per day. This is because they need to wash their bed sheets so often. Yeah. در بیمارستان‌های نظامی military hospital, right? Any kind of hospital. هر بیمارستانی 500 لیتر برای هر نفر مورد استفاده باید قرار بگیره که برای شستشو، برای نظافت و اون کاری که اونجا برای بیمارستان انجام میدن لازمه. A military hospital usually needs the same standards of hygiene as a civil hospital. So any kind of hospital. بله، هر نوع بیمارستانی یا نظامی یا برای بیمارستانی که وجود داره 500 لیتر برای هر نفر تخمین زده شده. On the ship, the water needs its water a bit reduced because they have to. We have loads of water in the world, but almost all the water, 97% is salty water, seawater, not drinkable for us in this condition. چون منابعی که آب تهیه میشه یکیش دریاهاست که دارای نمک حدود 97.2 نمک داره و لذا قابل شرب نیست. And around about 2% of the water in the world is ice. و حدود 2% این آبها در قطب شمال و جنوب و اینا به صورت یخ وجود داره. It's usually sweet water, but too far away from us. It's either at the poles, South Pole, North Pole, or in the glaciers, very high up in the mountains. So no access for us. میگویند که همین که از کردم حدوداً 2% قابل لمس نیستن چون دور از ما واقع شدن، مثل قطب شمال، قطب جنوب، بالای کوه‌ها و اینا آبای قابل شربن. Only 0.6% of the water is quite drinkable. فقط حدود 6% آب موجود در دنیا قابل شرب هستند. یعنی میشه خورد. منابع دریایی ما استفاده بکنیم، آب‌های دریایی اقیانوس‌ها که 97.2 نمک دارن، دارای نمک هستن، ما میتونیم همیشه آب داشته باشیم با استفاده از این سیستم‌های آبشیرین‌کنایی که صبح رفتیم و دیدیم. Water can be contaminated by
nuclear, biological or chemical things. آبها میتونن توسط MBC یا هسته‌ای و شیمیایی و میکروبی آلوده بشن. But the nuclear is nothing we want to talk about because our machines are not especially designed to remove nuclear contamination. Field, but biological is very important. Every time you have sweet water, surface water, it's usually biologically contaminated, just by bacteria or viruses. Doesn't have to do anything with biological warfare stuff. Normal biological things which are in every water can be very harmful for us. ایشون میگویند که این دستگاهی که ما الان امروز صبح رفتیم دیدیم و در مورد نیوکلیار یا همون هسته‌ای ما صحبت نمی کنیم. فقط اون لامپی که شما دیدیم اونجا که اشعه ماورای بنفشه قسمت میکروبی این، یعنی میکروب و ویروس و اینا رو آب و هر آبی رو کاملا از بین میبره. حالا بخواد چه توسط دشمن انداخته بشه یا اینکه اصلا هر آبی که داره میکروب و ویروس باشه میشه تمیز کرد، آب شرب کرد. Chemical contamination can be either artificial by humans from any waste people unfortunately put into the water, or natural, any soft things in the water, any heavy metals for example, are also bad for us. در مورد قسمت شیمیاییش اون همون به همون صورت میکروبیه و میشه هر آبی مواد شیمیایی داشته باشه، نه اینکه از طرف دشمن مثلا این کار انجام شده باشه. هر آبی میتونه آلوده باشه و به هر حال دو حالت داره، یا آب خودش آلوده است یا اینکه آلودهش کردن. این آب شیمی‌کن‌ها کاملا از بین میبرن و قابل شرب. گل‌آلوده، اینو بهش میگن توربیدیتی و اونا هم این دستگاه‌ها تصفیه میکنن توسط فیلترهایی که دارن و قابل شربن. And then of course we have the salt. I already mentioned this. Drinking water should be within a certain range. It should not be warmer than 25 degrees. آب قابل شرب دارای لیمیت‌هایی هست که یکی از لیمیت‌های این آب شرب این هست که نباید از 25 درجه بالاتر باشه، 25 درجه سانتیگراد. This is the German law, Trinkwasserverordnung, the drinking water law. این میگویم که این قانون در آلمان به کار میره و این به این صورت توسط یک سازمانی به طور رسمی چیز شده، گفته شده. Turbidity it's just a value you don't have to understand really. Very important thing is the conductivity, microsiemens per centimeter. In Germany, the maximum is 2000. Conductivity, right? Conductivity. What does it mean? Conductivity is هدایت الکتریکی. برعکس مقاومت الکتریکی. Reverse of resistance. The reverse of the resistance. Microsiemens per centimeter. How many micro? 2000. Here in Iran it's 1000. That's the German value. In Iran you say only 1000 is the maximum. ایران هزاره و در آلمان میگم کانداکتیویتی ما 2000. 2000 micro Siemens per centimeter. That's the German, and here in Iran it's 1000. micro Siemens برای هر سانتیمتر در هر سانتیمتر.
The idea why this is so important is if you put salt into the water, the conductivity goes up. Means electricity can go through the water easily. So that's more or less a measurement how many salt there is in the water. بله، هر چقدر که آب نمکش بیشتر باشه مثل آب‌های دریاها و اقیانوس‌ها، کانداکتیویتی یعنی اون خیلی راحت الکتریسیته، جریان الکتریسیته ازش عبور میکنه و این به هر حال وجود داره. And this value is the one we check permanently on our water cleans. I just told you half an hour ago. This is what we always measure continuously. The conductivity of the drinking water. و این مسئله این قسمت کانداکتیویتی آب مرتباً همونطور که امروز صبح رفتیم بالای دستگاه رو ایشون شرح دادن، مرتب چک میشه موقعی آب شیرین کردن، مرتب چک میشه که در یه حدود قابل قبولی باشه. We don't want to have any bacteria in the water, not one. یکی از اعمال مهم برای آب شیرین کنان اینه که ما حتی یک میکروب، یک باکتری نداشته باشیم و کاملا خالص باشه و این من فکر کنم you do it with the ultraviolet, right? No, yes, also ultraviolet is just the last safety step. Usually bacteria are removed by the reverse osmosis. با توجه به اینکه این اشعه ماورای بنفش اون لامپی که اونجا دیدیم به نام UM در کاتالوگ‌های شما که دستتون نوشته شده انجام میشه در توسط ریورس اسموسیس هم انجام میشه توسط همون فیلتر رمبرندت، yes? Yeah. If you have one bacteria in the water now, you can have hundreds of thousands 2 hours later because bacteria grow very fast. بله، میگویم که اگه شما یک باکتری در آب داشته باشین تا 2 ساعت دیگه نمیدونید که این تبدیل میشه به 2000 یا 3000 یا بالاتر. برای همین نباید هیچ باکتری داشته باشید. چی؟ قبل از این باکتری لد سور من که نیترات کلور هم که کلور یه اشعه‌ای هست میگیم ماورای بنفش اولتراوایلت خورشید هم یکم با اون فیلتر رمبرند بود بلند و فیلتر آبی Where you use, for example, lots of chlorine, lots of acid, and we have the chemical-free treatment, which is our process actually. میگویند که ما 2 نوع تکنولوژی برای رفع آلودگی آب داریم، یکی توسط مواد شیمیایی، یکی هم که مواد شیمیایی استفاده نشه و با همین سیستمی که شما امروز صبح رفتیم که دستگاه دیگه انجام میشه و این سیستم دوم یعنی بدون استفاده از مواد شیمیایی چیزیست که ایشون میخوان در process itself doesn't work with chemicals. It does not require any chemicals. The few chemicals we are using are just supporting our process. ایشون میگویند که ما بدون استفاده از مواد شیمیایی آب رو قابل شرب میکنیم و اون چند مواد شیمیایی که بهش اضافه میشه به علت اینکه وقتی این آب رفع آلودگی میشه و تصفیه میشه و قابل شرب میشه یه مقدار از اون املاحی که باید تو آب باشه از بین میره
و مثل آبی که مثلا در تهران یا در اصفهان می‌خوریم این مواد نداره و اینا این مواد شیمیایی که استفاده میشه برای اینکه اون مواد رو به این آب شرب اضافه کنن. This is a very simple schematic view of our reverse osmosis process. Yes, you're talking about salt, bacteria. Yeah. This is our membrane. این همون فیلتر رمبرینه، اون خط مشکی نشون داده میشه فرض کنیم به عنوان فیلتر. Everything we do not want to have in our water is rejected from this membrane. و این چند تا چیزی که اونجا نوشته شده نمک و باکتری و نیولوتید چیه؟ nucleotides هسته‌ای But here these nucleotides is in our case, I don't want to have this. In our case, it's not it is rejected, but not good enough. Don't talk about nucleotides. اون قسمت هسته‌ایش رو ایشون میگن در نظر نگیریم. دستگاه ما کاملا 100% برای از بین بردن این آثار هسته‌ای ساخته نشده. فقط اون قسمت نمک و باکتری و ویروس و اینا رو در نظر بگیریم که اینو اون علامتی که اونجا فلشی که رو به بالا هست، این فیلتر رمبرین که اونجا دیدین امروز هم کوچیکش بود هم بزرگش، اینا رو ریجکت میکنه، یعنی اینا رو از خودش دفع میکنه. Real meaning of the word reverse osmosis. If you don't understand this, it's not important to operate the system. It's just to give you some background information what reverse osmosis actually is. میگه ایشون میفهمن که ریورس اسموزیس که در اسلاید قبلی هم بود که اون خط مشکی اگه یادتون باشه کشیده شده بود به عنوان فیلتر رمبرین تقریبا مورد نظر قرار گرفته بود. ایشون میگه که من نمیخوام شما زیاد روی حرف کلمه ریورس اسموزیس وقت خودتون رو از بین ببرین یا زیاد بهش فکر کنید. فقط به یاد داشته باشین که این سیستم در این فیلترهای ممبرین انجام میشه، همین ریورس اسموزیس. We have the reverse osmosis. When there is reverse osmosis, there also must be an osmosis, normal way. The normal osmosis is a process which happens in the nature every day. Inside our body, our cells work like this. The trees, everything needs the process of the osmosis. اسموزیس چی معنی میتونیم بکنیم؟ نه یه اسموز اصلا خودش یه اسم، ما میگیم اسموز، ترجمهش رو کتاب فیزیک میگن اسموز، پدیده اسموزی که برعکس اسموز توی همون چیزی که تو فیزیکشون هست مثلا ذرات میل دارن به سمت محیط رقیق برن، ولی حالا عکس اسموز هست که با وسیله فشار ما ذرات رو از محیط رقیق به سمت محیط غلیظ می‌کنیم. فشار نیمه پرواز. ایشون می‌فهمن که در بدن ما هم مرتب این اتفاق میفته. ولی اینجوری شفاف فرش‌کنی و چیزیست که در طبیعت هم اتفاق میفته، در بدن ما هم اتفاق میفته. به هر حال اطلاعات شما مسئولی مقدار بیشتر از من در این مورد. So now that's what I'm doing. We have a container. There we have on one side we have water with dirt. These are dirt particles. And on the other side we only have water, fresh water. The particles cannot go through these membranes because they are too big. همونطور که ایشون نشون دادن اون نقطه هایی که به صورت زوزنره هست
اونا پارتیکل هایی هستن، یعنی انواعی بله آلودگی هایی هستن، پارتیکل هایی هستن، ذراتی هستن که در آبه و این ذرات به شکل بزرگ کوچیک وجود دارن و همونطور که میبینیم در قسمت equalize the concentrations. و ایشون با مثال میگن که اگر ما یک قطره جوهر در یک تشت آب بریزیم این فورا پخش میشه و به تمام قسمت ها سرایت میکنه و این دیگه خاصیت طبیعتی که این کار رو انجام میده و میخواد که تعادل حفظ تعادل بشه بین تمام قسمت ها. It will not go away, but the concentration of these particles will be lower. I mean, they will go the other side? No, the particles will not go the other side because they cannot go through the membrane. این ممبرین این اشیایی که در آب پراکنده هستن اونا رو حذف میکنه و قسمت سمت راستی که شما ملاحظه میکنید مورا از این ذراتی هستن که در آب که ما توسط پمپ میاریم به آب شیرین پمپ تهیه شده، یعنی وجود داره. What we are doing is just reversing this process. We have our dirty water here. We supply it with dirty water all the time. الان با این سه تا کیا ندارن؟ چند نفر ندارن؟ همه داریم؟ اوکی. So this is what you have to understand. The principle how our process works. We have the dirty water here, and we bring in dirty water all the time, and we put pressure on it with a pump in our case. And so the water is slowly pushed through the membrane and the water level is rising there. And what's F? A force. Force. That's the chemical symbol for force, meaning we push here, we need pressure. Yeah. And this what you do before it goes to a membrane, right? Yeah. بعد همونطور که نشون دادن آب از این قسمت سمت چپ وارد میشه و توسط یه المنتی فشار بهش داده میشه، وارد میشه و از طریق این فیلتر ممبرین میره به سمت راست، یعنی ازشون رد میشه، صافی میشه و سطح آب شرب که هنوز البته آب شرب نشده و اینکه قسمت‌های دیگه‌ای هم باید طی بکنه، از چند تا فیلتر دیگه هم باید بگذره، جمع میشه. Then on the other side we receive our filtered water, what we call permeate. Yeah, that's only through the membrane, right? Yeah, that's the water which has gone through the membrane and is clean now. You see, this is the dirt. Yeah. And here we don't have dirt anymore. Is this clear so far? Did you understand this until now? شما این مسئله مواد پراکنده شده در آب به صورت ریز و درشت و هر چی میخواد باشه
که از طریق ممبرن میره به اون ور و اینا تصفیه میشه میگن که خوب تراجع کردیم، خوب میفهمیم، اشکالی هست، سوالی هست؟ The difference of the pressure. Here we have a very high pressure, can be up to 60 bar, up to 70 bar, and here we have no pressure. اختلاف فشار همونطور که گفتن حدود 60 بار یا 70 بار فشار بهش وارد میشه، ولی در اون طرف سمت راست که این آلودگی ها وجود نداره هیچ نوع فشاری وجود نداره. If we had the same pressure on both sides, the water would not go through. That's why we need high pressure here, low pressure here, and then water is going into the low pressure side. این چیزی که مشخصه میگویند که اگر در دو طرف این ممبرین فشار وجود داشت، آب از سمت چپ به سمت راست نمیرفت و این آلودگی ها رو تمیز نمیگرفت. اینکه فقط در قسمت سمت چپ این فشار وارد میشه 70 بار یا 60 بار و سمت راست فشاری نیست. بله؟ عدد خاص بچه ممنون هستی که قدرت پمپ‌های کمپرسورها تا 70 بار میتونن فشار دیگه. Okay. The pressure here, what we're doing here is applied by our pump. You saw these high pressure pumps, it's applied pressure of up to 70 bar. میگه این قسمت که الان F روش نوشتن توسط پمپ فشار که امروز صبح دیدیم در اون اولیه 3 تا بود 60 بار با فشار اینو وارد میکنه و از صافی یا فیلتر ممبرین میگذرونه. Basically the filtration works like this. Like a cylinder, and here we have a very fine filter, much more finer than this. Holes you cannot see so small. We have some water here, and some dirt. That's dirt particles. Okay. And now you can either wait until the water is going down by itself. It takes a very long time because this filter is so fine. Or you can build something like a piston. And put a weight on it. Then the water will be pushed through this filter quicker. ایشون میفهمن که این صحبتی که شد در این قسمت میگه این توش آبه با اون ذرات معلقی که وجود داره بزرگ کوچیک و اینا و در تهش فیلتر وجود داره، یعنی منفذهایی وجود داره، منفذهای ریزی وجود داره که جلوگیری میکنه از این پارتیکل ها، از این مواد، از این ذرات بزرگ کوچیک. میگم ما میتونیم به دو قسمت این کار رو انجام بدیم. یه قسمت اینه که ما اصلا یه سیلندر این بالا داشته باشیم و روش فشار وارد بکنیم که این آب رو با فشار رد بکنیم و زودتر از فیلتر رد باشه، و یا اینکه میتونیم سرد بکنیم که این آب خودش تنشین بشه، از این فیلترها بگذره و مقدارش سطحش بیاد پایین و از این ور بره به اون ور. و این اصولا
چیزی که ایشون میخوان اینجا سعی میکنن با شهر بدن قسمت F همونه. Do you understand it? این قسمتی که اونجا ایشون کشیدن و این قسمتی که سمت چپه ایشون میخوان طرز کارش نشون بدن، یعنی اون فشار 60 باری که توسط پیستون وارد میشه به آب و این ذرات رو از اون فیلتر میگذرونه و اینو میگن که شما خوب متوجه شدین. سوالی دارین؟ Okay. معدل کامل دیگه نه او معدل کامل میشه والا تقریبا این آب شربی که ما این دستگاه میدن تقریبا میشه مرتبه. مزیت این دستگاه استفاده به MSF و BC نیست و مرتب نیست. اونا باید مواد افزودنی اضافه کنه که بله باید مواد افزودنی اضافه کنه. این نه این دیگه به قولم فقط پارتیکل‌های بزرگ رو میگیرید از موزه وگرنه این سختی آب داره. اون کانتکتیویتی که دستشون برای آلمان حساب برای اینا حسابه نه اگه ما مقیاس میکنیم قابل قبولی که ما میتونیم استفاده کنیم. البته خدمتتون عرض کنم که ما حدودا 7 نوع مرحله هست که این آب باید رد بشه و تصفیه بشه. یکیش همون مدیا فیلتر بود که دیدیم بزرگی تو شن و اینا بود. اول از اون رد میشه بعد میاد تو ممبرین بعد یه فیلتر دیگه هست به نام فاین فیلتر. از این صورت‌ها بالاخره کنیم که یه آب قابل شرب به ما بده ولی املاح این آب کم خواهد بود، چیزی نخواهد داشت. یه مقدار مواد افزودنی بهش اضافه میکنن که به هر حال قابل خوردن و اون استفاده بدن باشه. حتی آبی که این طرف میاد این آب مقطر کامل نیست که فقط باکتری داره. بله. برای از این باکتری زودایی میشه. بله. اگه خواسته باشیم نگهداری کنیم آبی بهش کلور میزنیم و این نه خواسته باشیم نگهداری کنیم همونطوری قابل شرب میشه. آبی که این طرف الان باکتری داره. نه چون این ممبران نمیتونه باکتری ها رو بگیره. باید با دامپ یووی ضد ماورای برای یا نور ماورای برای باکتری حتما باید باشه. فقط ذرات رو میگه ولی ذرات باکتری رو نمیتونه بگیره. Okay, I think everybody understands. Okay. Now I would like to show you how these membranes look inside. We cannot open these membranes unfortunately, and if we could open them we wouldn't see much anyway. So I want to show you what these membranes look like inside. We have this very fine filter. As I said, this is one layer. The upper part is one very fine layer of filter. این شمایی که می‌بینیم ممبرین بهترین تلفظش ممبرینه که این همونطور که می‌بینید دارای منفذهای بسیار ریز و منفذهای ریز و درشت هست. We have, yes? Yeah, go ahead. We have some dirt. That's impurities. That's salt. That's bacteria. That's all kind of dirt we don't want to have in our drinking water. این همونطور که شما مشاهده می‌کنید اون ذرات قهوه‌ای ذرات ناپاکی هستن که در آب وجود دارن و اون قسمت سمت چپ هم که نوشته را و واتر همون آب خامی که صبح صحبتش می‌کردیم همونه که وارد میشه وارد این ممبرین میشه و در حال اینا پاک میشه تصفیه میشه از این آلودگی. These dirt particles are too big to go through these very small holes. بله این پارتیکل ها و این ذراتی که اونجا وجود دارن بزرگتر از اون هستن که بتونن از اون سوراخ‌های این فیلتر رد شن. We apply the pressure here and some of the water is going through our holes. و با توجه به
Say again, please. The light blue arrows, you see they are venting. They go through these holes. That's the drinking water. That's the filtered water. و وقتی این ذرات نتونن رد بشن از اون منفذها، آبی که عاری از این آلودگی هستن از اون قسمتی که اینجا ایشون برش دادن منفذها، از اون منفذها رد میشن و میان به قسمت دیگه ممبرین. Then we take two of these layers, that's one, and on bottom there is the other one, and weld it on three sides. It's like a plastic bag. It's a very easy example, but it's basically the same like this. We have this filter, and here we have this filter. Okay? This is just an example for our membrane. که دو طرف ممبرین فیلتر داره و ذرات نمیتونن رد بشن و برای the both parts they have the same holes. Exactly. Both of these sides have these holes. The same. Yeah. هر دو طرف این ممبرین که این سوراخ‌ها رو دارن به یک اندازه هستن، به یک شکل هستن. And if I put pressure on it, some of the drinking water can go through it, through these small holes. And the only way to go out would be here. Like here you see, the drinking water is going in and going back out in this direction. Drinking water. Drinking water. همونطور که شکل نشون میدن تنورایی که برحالی آب که وارد ممبرین میشه و رفع آلودگی میشه از این ذرات که وجود در آب وجود دارن، اینه که از این زیر این کیسه رد بشن. یعنی آب قابل شرب وقتی از این منفذها رد شدن میرن از داخل ممبرین به قسمت دیگه. To give some space in between these two membranes, we have this in between these two porous layer that is like a sponge. There is something to keep the distance, and there are holes so the water can flow through. This would be between this to keep the distance so the water can flow. بین این دو طرف ممبرین که سوراخ‌ها وجود دارن یک شیئی هست مثل اسفنج که خیلی سوراخ‌های ریز داره و آب قابل شرب از وسط اینا رد میشه، از توی این رد میشه و میره به قسمت دیگه. البته ایشون میگن ممبرین الان اگه خودشم باز بکنیم بیاریم و از اون دستگاه شما نشون بدیم میگه که چیز زیادی حاصل نمیشه، چیزی نمیتونیم ببینیم، چیزی نمیشه دید و اینکه اینقدر پیچیده هست این که متاسفانه فقط میتونه با شکل نشون بده. یه نمونه پرش خوردش ندارم؟ ندارم نه. Okay, then we take this thing, this would be much too big, our membrane. We roll it. See, here it's still open. Here the water can go out. We roll it in a spiral.
would look like this. You see here? This is what's happening here. Here we have these two layers, and they are winded around a tube. همطور که ایشون با این پلاستیک نشون دادن، این محفظهایی که اونجا سپیدایی که دایره‌های ما می‌بینیم، اینا محفظهایی هستن که در دو طرف این ممبرین وجود دارن و کاری که سازندش انجام داده اینه که این به صورت لوله دور یک شیء یا لوله یا هرچی میپیچونه و این فیلتر باعث میشه که آب قابل شرب ازش رد بشه. Okay. So it looks like this. This is actually a part of a membrane. هم سوال شما کردیم است که داره Not this at the moment. This is the membrane. A smaller one, but it's the same principle as ours. Here we have these layers, like this. You see, it is similar actually. Okay? Here it's sealed. We have a cap here. Around it, there is a big tube. This is the vessel we saw over there, the big blue one. It's around here. Okay? Then we apply the dirty water on this surface, only on the outside. You have to translate? No, I just translate it to you, then you can have the model. You apply the water here. Yeah. It goes into it. Yeah. And then the water, some of the water penetrates the surface and has to go in spirals all around until it enters this hose here. You see here are small holes. Yes. Small holes here. Now the water is gathered here, the drinking water. Drinking water is gathered here. You see, it's the same. We have the raw water coming here. This is a cut through this. Okay, you see? شما هستن که این قسمت که می‌بینید این لوله هست که اینجا برش داده شده این لوله. آب وارد این لایه‌های دور این لوله میشه و این همینطور میچرخه داخل این لایه‌هایی که این دور و لوله هست میچرخه و رد میشه از فیلتر از سوراخ‌های این تا اینکه میرسه به این لوله وسط. لوله وسط هم بوده میبینید شما وسطش یه سوراخ‌هایی هست این دور و برش. اینا سوراخ‌هایی هست که این لوله شیری رنگ شما میبینید این سوراخ‌ها سیاه و سفید و این وقتی وارد این قسمت شد هدایت میشه و این آب قابل آشامیدنه، بهش میگن آب قابل شرب. And we have the drinking water coming out here, and we have what we call the concentrate, because not all of the water is going through it, but the bigger part is going out here with all the impurities. That's why we call it concentrate, because the salt, for example, is concentrated here, because all the clean water is going out this way, and the very dirty water is going out that way. بله این وقتی وارد اون لوله شیری رنگ شد
آب قابل شرب از این ور میره و آبی که دارای نمک و لایه های دیگه هست، مواد دیگه هست، از این قسمت رد میشه در ممبرین. Is it forced out, this concentrate water, forced out? Here we have the pressure of 70 bar. Aha, you have maximum 70 bar. 70 bar. بله، فشار 70 بار. مثلا همواره فشار پشت وجود داره. اگر فشار پشت آب شور نباشه آب قادر نیست رد شه، یعنی به خاطر فشاری که وجود داره از صافی رد میشه که بخشش از دوره میانی خود اسلام میگیرن برمیاری خارج بقیه آب شور به خاطر فشاری که وجود داره. Here it's slightly lower, slightly lower, but here we don't have any pressure, or let's say 3 or 4 bar. Because all of the pressure is destroyed by from the water going through the membrane. قسمتی که در بالا هست اینجا فشار 70 باره، اینجا یه مقدار فشار کمتر از 70 باره، یه مقدار کمی، ولی این قسمت که آب شرب خالی میشه، دفع میشه، میگم جریان پیدا میکنه، این حدود 3-4 بار بیشتر نیست. Relatively big amount of concentrate to clean the membranes, because this avoids that all the dirt sticks on the surface. It's washed away permanently. اون قسمت بالا این ممبرینی که الان نشون دادن، این لایه‌هایی که گرفته میشه نگهداری میشه با فشاری که وجود داره اونجا کمتر از 70 بار، مثلا 60 بار اینا مجبور میشن که خارج بشن از اونجا. And goes where? To the initial pump? To the... No, back to the... This one goes back into the ocean, or to the water source. از اونجا میره هم به دریا یا اینکه